اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، در روایات آمده که 3 دسته از زنان، یعنی 3 قسمی از زنها، عذاب قبر و فشار عالم برزخ که است محفوظ ممنه و که حضرت زهرا سلام الله علیها اینها محشور مشنه. یک او زنهایی که با فقر شوهرش خو یعنی بسازه، یعنی اگر شوهرش فقیر است جیب شوهر خو جیب شوی خو توغ مونه مطابق جیب شوی خو مطابق مفقر شي مطابق امزو حالات شوهر خو زندگی مونه کمپرومایز مونه، نه کی ور تنگ کنه و نه ور کی هر روز اذیت کنه که تو مرا پیسه بدی، در حال که خبر داره که شویش پیسه نداره، شویش غریب است، شویش نادار است. این زنها اگر با فقر شوهر خو کنار باید، اینها از عذاب قبر و فشار و عالم برزخ، فشار و این عذابهای عالم برزخ محفوظ ممنه و که حضرت زهرا سلام الله علیها محشور مشنه. یک دو زنی که با بد اخلاقی شوهر خو زندگی مونه میسازه، یعنی شوهرش بد اخلاق است، واقعا بسیار بد اخلاق است، دو میزنه و برای نان اعتراض مونه، برای کالا استری کدویشی اعتراض مونه که کالای مچری تر غلط استری کدی، هر جایی که است یک اعتراض که است مونه. بعضی از مردها ایتر عادت داره. اگر این زن که از دیتر شوهر خو بسازه و زندگی کنه و تحمل کنه، ای هم از عذاب قبر محفوظ ممنه. ای دو زنی که مهریه خو به شوهر خو ببخشه، ای هم از عذاب قبر و فشار عالم برزخ و از دیگه مشکلات عالم برزخ محفوظ ممنه. خب حالا امکان داره در ذهن شما یک سوال پیدا شده باشه که زنی که با فقیر شوهرش فقیر است بسازه، خب چطور میشه؟ اسلام چرا برای زن ظلم منایه؟ برای زن که است یعنی یک ستمی مونه داره و حقشی که رعایت نمیشه، چرا اینجا به زن باید حق داره که بره طلاق بگیره؟ نه زنی من، اسلام یک خانواده را، یک فامیلی را نظم و ضبط چی را یا که است پیش بردویش را بسیار زیاد تاکید مونه. اگر یک زن با شوهر فقیر خو بسازه، آهسته آهسته که چی کاپریت کنه، تعاون کنه، امکان داره زنی من که او شوی یا او شوهر یا او مرد کاروبارش منیش برکت پیدا شنه و یک زمان میگنه که زندگیش دیگرگون میشه، یعنی چینج میشه و پروردگار علم حتما در من زندگی ازو برکت کسته میندازه. بعض زنی که با بد اخلاقی شوهر خو میسازه، یعنی کنار مایه، اینجا ممکنه بابا بعضی زنها میگه ما تحمل نمونم. نه زنی من، ما خبر دارم که بعضی از دخترها، بعضی از خانمها، بعضی از خواهرها شوی بد اخلاق خو رام کردن. یقین کن، یعنی او ازول به دوز ده یه زیر به چوب بوده، او ازول به دوز ده و ازول به چوب بوده و امی چوبی ازو کسته یا خاموش بودویشی یا زبان درازی نکدوش در مقابل شوهر خو سبب شده که شوهرش رام شده. ازو بعد میتر آدم بگه که شوهرشی زنزلیل شده، یعنی ازو بعد پیش از زن غلام شي جوړ شته که بابا ما ایرارش درو دو میزنو مارش درو یگو کب مگم یه چی درو مره درایم بال نموشم و شکایت نمونه و گبار گیری مردمان نمو برا گیری کوابیخ نمو برا. لذا امکان داره که شوهرشی زولبه اخلاق را رست کنه. البته بعضی از مردها هم ایتنیه که ازی گبی روایت غلط استفاده کنه برای زن خو ظلم کده بوره. نه زنی من ظلم طلاق را رایش اشته و ظلم یک بلوک حق و حقیقت اما حقوق زن را خداوند متعال طرفش توجه دلاوده در مردها را که باید شما حق از رعایت کنه. اگر درسته اینا که شما میسازه و عالمی برزخ یا مشکلات قبر و عذاب قبر بچاوم نه، بس شما که است بس خطرناک عذابها منتظر شما است. زنی که مهریه خو واقعا مبخشه، ای هم فضای لف را، فضای محبت را منی خانه زیاد مونه و اعتماد را ما بین زن و شوهر زیاد مونه. لذا مو خلاف نظرات فیمینیستا که یعنی اینها مو بنای از نیست که خانه ها از هم بیپاشه، از خانه ها فیملیز از بین بوره و زود طلاق که استشونه. شرعی طلاق واقعا در منی یورپی ممالک و سیکولر ممالک و حتی منی پاکستان اونایی که خانه ها میگنی که امو ایدئال دینی یا ایدئولوژی دینی نیست، اونجی میگنی که جنگ و جدل زیاد است و طلاق ریشوشی زیاد است. لذا مو فیمینیستا که است نظرات را اینجی مو قبول نداره. دیگه ما یک ویدیو جور کردم که اصلی شوم نظرات از نه که
حقوق نسوار خواتین که حقوق را گفت که میزنه اینا پس پوش مشروم نظرات یا مقاصد چیست و ما بیان کدوم حتما شما من چینل از ما ورد شما توغمونین. در آخر میگم که اسلام میگه که خانواده از بین نره، فیملی که از بین نره، هر کدام حق دیگه خود باید رعایت کنه. لیکن بعض اوقات میگن که یگو شوهر فقیر است، یگو شوهر بد اخلاق است، یگو شوهر که است پیسه نداره یه مهریه خود مبخششی را و اون مور مشکلات خود حل مونه از این طریق خانواده که است فیملی پیش مور و فضای همدلی ایجاد میشه. پروردگار اعلی مور توفیق بده که برای ازی فرموله ها و برای ازی اصول ها عمل کنی و خانواده های خود که است از جنگ و جدل طلاق که است حفظ کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.